نیست، خوش اومدید. من امیرم. امروز میخوام راجع به مونوپولی صحبت کنیم که 80 ساله که داره بازی میشه. مونوپولی ویژگی‌های زیادی داره که باعث میشه انقدر محبوب باشه. ویژگی‌هایی مثل که تاس داره و اینکه تاس داره. تو هر جای دنیا که برین همه بروسلی و براد پیت و کوکاکولا رو میشناسن. مونوپولی هم دقیقاً همچین حالتی داره. بازیه که تقریباً همه دنیا باهاش آشنا. متأسفانه. مونوپولی تا حالا به 1000 مدل عرضه کرده. مونوپولی جنگ ستارگان، مونوپولی ارباب حلقه‌ها، مونوپولی هری پاتر، مونوپولی زامبی، مونوپولی راز جنگل، مونوپولی خانه دوست کجاست، مونوپولی شهرزاد، مونوپولی کوکاکولا، مونوپولی آله، مونوپولی 90% گوشت. سوالی که خیلی از آدمایی که مونوپولی بازی میکنن از خودشون میپرسن اینه که آیا قراره تا آخر عمرشون مونوپولی بازی کنن؟ آیا واقعا بازی‌هایی هست که به اندازه مونوپولی ساده باشه؟ آیا واقعا بازی‌هایی هستش که به اندازه مونوپولی جذاب هم باشه؟ آیا بازی‌هایی هست که بتونه جایگزین مونوپولی بشه؟ آیا بازی‌هایی هست که بتونه زندگی رو دگرگون کنه؟ هر بازی هست. خیلی هست. یه نکته‌ای که به نظر طرفدارای مونوپولی خیلی باحال میاد اینه که قانون بازی خیلی ساده است. در واقع قانون کلی بازی یه جمله است: تاس بریز، حرکت کن. اما مسئله اینجاست که توی مونوپولی این قانون خیلی ظالمانه اجرا شده و شما هیچ تصمیم گیری توی بازی ندارید و تمام سرنوشتتون رو توی بازی تاس تعیین می‌کنه. در حالی که توی بازی‌های دیگه مثل مراکش این اتفاق به این شکل نیفتاده. توی مراکش شما قبل از اینکه تاستو بخوای بریزی میتونی انتخاب کنی که به چه جهتی می‌خوای حرکت کنی و این بهت این امکانو میده که جایی که کم ریسک تر است رو انتخاب کنی. نکته دیگه که مراکش داره اینه که بعد از ریختن تاستون که نمیدونم چرا عکس نمایی روشه، بازی این شانس رو بهتون میده که یکی از فرشاتون رو زمین پهن کنید. پس در واقع بازی دو بار به شما فرصت میده. یه بار قبل از ریختن تاس و یه بار بعد از ریختن تاس. و این به شما قدرت تصمیم گیری بالاتری میده. یکی از ویژگی‌های خیلی اعصاب خردکن مونوپولی اینه که وقتی یه نفر یه جایی رو اشغال میکنه دیگه هیچ راهی برای پس گرفتنش وجود نداره. تو مونوپولی هیچ راهی واسه که پس بگیری وجود نداره. چرا وجود داره؟ می‌خری ازش. تو مونوپولی میشه خرید؟ چرا نشه؟ قیمت چه تعیین میفروشه دیگه. خب ولی این ویژگی که طرف مدام از قبل اونجایی که خرید پول در میاره واقعا هرس داره. مدام هم هرس دیگه. خب آدمام تاس میارن میافتن توش. باید بیافتن. خب مونوپولی خوبه اصلا. مونوپولی کلیش خوبه. مکانیک قلمروگیری تو بازی‌های مختلف به اشکال مختلف انجام میشه. برعکس مونوپولی که قلمروها آماده است و شما میرین اشغالش میکنین، توی بازی کارکاسون یا کاکوس تو ورژن ایرانیش قلمرو بتون رو خودتون ایجاد میکنید. در واقع شما تصمیم میگیرین که میخوان راه بسازین یا قلعه و یا زمین و بعد قلمرو بتون رو به اون شکل ادامه میدین. و در حین اینکه شما دارین قلمرو بتون رو گسترش میدین، بازیکن‌های دیگه هم این فرصت رو دارن که راه پیشرفت شما رو سد بکنن و یا اینکه خودشون رو تو قلمرو به شما شریک بکنن. توی این بازی بازیکن‌ها این انتخاب رو دارن که تصمیم بگیرن که آیا میخوان توی کار هم دخالت بکنن یا میخوان کار خودشون رو بکنن، که البته در اغلب موارد همه تو کار هم دخالت میکنن.
بازی کاتان رو احتمالاً بشناسید. این بازی حدود 20 سال پیش عرضه شد و خیلی بازی معروفی شد تا این حد که باعث شد یه سبکی به وجود بیاد به اسم سبک بازی آلمانی که بعداً اسمش شد سبک بازی اروپایی. سبک بازی اروپایی خیلی ویژگی‌های مختلف و متنوعی داره. یکی از ویژگی‌هاش اینه که در واقع روی تعامل و حالا اصطلاحاً اینتراکشن بین بازیکن‌ها در طول بازی خیلی تاکید میشه. که خب مطمئنا توی بازی که مضمونش قراره تجارت و بیزینس باشه، تعامل یعنی داد و ستد. که خب بازی مونوپولی هم داد و ستد داره تا جایی که هممون میدونیم. تصویری که از داد و ستد توی مونوپولی تو ذهن من هست یه همچین تصویری. سلام علیکم. پول بردی؟ خوب هستی؟ پول بردی؟ خیلی ارادت داری. پول بردی؟ میخوای معامله کنی؟ پول بردی؟ خب سر یه چیزی معامله کن. پول بردی؟ خب بابا سر یه چیزی معامله کنیم. پول بردی؟ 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 توی بازی کتان که توی ایران به اسم سیطره کتان عرضه شد، هر بازیکنی توی نوبتش میتونه داد و ستد کنه و این خیلی لحظات جالبی رو میسازه، چون که شما هی خدا پیش خودتون 2 تا 4 تا میکنین که آیا میارزه الان گندم بدین سنگ بگیرین یا و این کتان رو تبدیل میکنه به یه بازی که پر از لحظات دلنشین تعامل و صحبت کردن. گفتی یه دونه رو اوکی معاشرت چه حسابی دوتا؟ اون دوستی که در واقع بازی در اثر تعامل. مونوپولی در لغت یعنی انحصار. خب با توجه به اینکه این بازی در دهه 23 میلادی عرضه شده و اون موقع این فرم اقتصادی کاملا رواج داشته، در واقع قدرت‌های صنعتی و اقتصادی بودن که خیلی راحت مونوپول یه محصولی رو دست می‌گرفتن و به صورت انحصاری کنترل می‌کردن بازار. اما شرایط اقتصادی دنیا شرایط اقتصادی دنیا الان کمی عوض شده، اما شرایط عقلی اصلا عوض نشده. شرایط اقتصادی دنیا الان تغییر کرده و الان به این شکل هستش که کاسبی‌ها و بیزینس‌ها همه به هم سود میرسونن و وقتی یک تجارت سود میکنه باعث سودرسانی به تجارت‌های دیگه میشه و این چیزیه که توی مونوپولی به هیچ وجه وجود نداره. هسته اصلی بازی ماچیکورو سودرسانی همگانیه، به این شکل که تعداد زیادی واحد تجاری وجود داره که شما در طول بازی از اونها خریداری میکنید. روی هر کدوم از این واحد تجاری یک عدد تاس نوشته شده. وقتی عدد تاس میاد که یکی از بازیکن‌ها تو نوبتش تاس میریزه و وقتی عدد تاس میاد تمام اونایی که اون عدد رو داشته باشن سود میبرن. کاملا معنا داره. اگه من تو کاسبیم سود بکنم تمام اونایی که کاسبیشون به من مربوط میشن سود میکنن و این قضیه باعث میشه که یه حسی همیشه از انصاف و عدالت توی این بازی برقرار باشه و شما مجبور میشین برای اینکه بتونید خوب بازی کنین کمی تدبیر به خرج بدین. زبی نداره دیگه پرسته مادی گرایی 6 تا فقط 6 ندارم. فقط 6 نداره. هیچ کی 6 نداره. حالا از 1 2 3 4 به هم نداره. آقا 6 نداره. آقا بیا این 6 برای تو به هم نداره چیو. بیا آقا. آرام. 6 مالو بازی نکرده. مونوپولی عزیزم، برای سالیان است که محبوب من بوده ای. در تمامی جمع ها دوش به دوش من و تو کنار هم درخشیده ایم. یادت هست که چطور بر روی برجستگی تازهایت دست میکشیدم و ادرس که نازهایت را داخل ریه هم فرو میدادم. مونو جون، نمیدونی گفتن این کلمات چقدر برام سخت و کشنده است، اما باید بدونی که با وجود سادگیت با این حال رقبای خوبی هم داشتی. رقبایی که از تو بهتر، خوشگلتر، ساده تر، دوست داشتنی تر.
خوش اخلاق تره. من خیلی تلاش کردم که با وجود اون رقبا رابطمون رو حفظ کنم. حتی پیش مشاور هم رفتم، اما متاسفانه اون هم تایید کرد که ما به درد هم نمیخوریم. مونوپولی عزیزم، الان دیگه وقتشه. باید اون صفحه مربع شکلت رو به نرمی تا کنم، به همراه پولها و تاسها توی جعبه برگردونم، در جعبه رو ببندم و با احترام کنارش بذارم تا تنها چیزی که به یادگار بمونه خاطره ابدی و تکرار نشدنی حضور تو روی میز باشه. خدای من سلامت.